یا تا همه دست به نیکی بری جهان جهان را به بد نسپری همه رو یک سر به جنگ آوری جهان بر بدندیش به جنگ آوری اگر کشت خواهد تو را روزگار چه نیکوتر از مرگ در کاست نمانیم که این بوم ویران کنند همه قارت از شهر ایران کنند دریغه است که ایران ویران شود که نام پلنگان و شیران شود چو ایران نباشد تن من مباد بدین بوم و بر زنده یک تن مباد بر نخواهید فرمان رواست همه شهر ایران پیش شماست دل خیش را پر مدارا کنید مرا در جهان نام دارا کنید سوی روشنک همچنین نامی ایز شاه جهاندار خودکامی نخست آفرین کرد بر کردگار جهاندار و داناب و پروردگار تگر گفت که از گوهر پادشاه نزاید مگر مردم پارسا دل با نام و با رای و شرم سخن گفتن خوب و آبای نرم پدر مرتو را پیش ما را سپرد و آن پس شد و نام نیکی ببرد چو آیی شبستان و مشکوی من ببینی تو باشی جهانجوی من سر بانوانی و زیبای تاج فروزنده ی یارب و تخت آج نوشتیم نامه بر مادرت که ایدر فرستت ترا در فرستد تو را در خرد به آیین فرزند شاهنشهان به پیشندرون موبد اسفهان پرستنده با تاج شاهان و مهد همان را که خوردی از او شیر و شهد به مشکوی ما باش روشن روان توی در شبستان سر بانوان همیشه دل شرم جفت تو باد شبستان شاهان نهفت تو باد بیامد یکی فیلسوفی چو گرد سخنهای شاه جهان یاد کرد دلارای چون آن سخنها شنید یکی باد سرد از جگر برکشید زدارا زدیده ببارید خون که بود ریخته زیر خاکندرون نویسنده نامه را پیش خواند همی خونز مجگان به رخ برفشاند. مران نامه را خوب پاسخ نوشت. سخنهای با مغز و فرخ نوشت. نخست آفرین کرد بر کردگار جهاندار دادار پروردگار دگر گفت که از کار گردان سپهر کزوگ است پرخاش و آرام و مهر همی فر دارا و همی خواستیم زبان را به نام وی آراستیم کنون چون زمان وین درگذشت گذشت سر گاه او چوب تابوت گشت تو را خواهم در جهان نیکوی بزرگی و پیروزی و خسروی به کام تو خواهم که باشد جهان بر این آشکارا ندارم نهان شنیدم همه هرچه گفتی ز مهر که از جان تو شاد بادا سپهر از آن دخمه و دار و از ماهیار مکافات بدخواه جانوشیار چو خون خداوند ریزد کسی به گیتی درنگش نباشد بسی دگر آن که جستی همی آشتی بسی روز با پند بگذاشتی نیاید ز شاهان پرستندگی نجوید کس از تاجور بندگی به جای شهنشاه ما را توی چو خورشید شد ما ما را توی مبادا بگیتی به جز کام تو همیشه بر ایوانها نام تو دگر آن که از روشنک یاد کرد دل ما بدان آرزو شاد کرد پرستنده توست ما بنده به فرمان و رایت صرف گنده درودت فرستاد و پاسخ نوشت یکی خوب پاسخ به سان بهشت چو شاه زمان تو را برگزید سر از راوی او کس نیارد کشید. نوشتیم نام سوی مهتران به پهلب نجادان جنگاوران که فرمان داراست فرمان تو نپیچد کسی سرز پیمان تو. فرستاده را جامع و بدره داد ز گنجش ز بهره داد. چون رومی به نزد سکندر رسید، همه یاد کردان چه دید و شنید و آن تخت و آیین و آن بارگاه تو گفتی که زنده است برگاه شاه سکندر ز گفتار او گشت شاد به آرام تاج کی برنهاد ز اموریه مادرش را بخاند چو آمد سخنهای دارا براند بدو گفت نزد دلارای شو به خوبی به پیوند گفتار نو به پرده درون روشنک را ببین چو دیدی زما کن برو آفرین ببر بر با یارب و گوشوار یکی تاج پرگوهر شاهوار صد اشترز گستردنی ها ببر صد و شتر زهر گونه دیبا به زر هم از گنج دینار چون سی هزار به بدر درون کن ز بحر نسار ز رومی کنیزک چو سی صد ببر دگر هر چه باید همه سر به سر یکی جام زر هر یکی را به دست براین خوبان خسرو پرست اباخیشتن خادمان بر به راه ز راه و ز آین شاهان مکا بشد مادر شاه با ترجمان ده از فیلسوفان شیرین زبان چو آمد به نزدیکی اسفهان پذیر شدندش فراوان مهان بیامد ز ایوان دلارای پیش خود و نام داران به آین خیش به دهلیز کردند چندان نصار که بر چشم گنج درم گشت خار به ایوان نشستند با رای زن همه نامداران شدند انجمن دلارای برداشت چندان جهیز که شد در جهان روی بازار تیز شطر در شطر رفت فرسنگ ها ز زرین و سیمین و از رنگ ها. ز پوشیدنی و ز گستردنی، ز افگندنی و پراکندنی، ز اسپان تازی به زرین ستام، ز شمشیر هندی به زرین نیام، ز خفتان و از خود و برگستوان، ز گوپال و از خنجر هندوان، چه مایه بریده چه از نابرید، کسی در جهان بیشتر زن ندید. ز ایوان پرستندگان خواستند چهل مهد زرین بیاراستند یکی مهد با چتر و با خادمان نشستند در او روشنک شادمان ز کاخ دلارای تا نیم راه درم بود و دینار و اسب و سپاه ببستند آزین به شهرندرون پر از خنده لبها و دل پر خون بر آن چتر دیبا درم ریختند زبر مشک سارا همی بیختند چو ما آمد به مشکوی شاه سکندر بدو کرد چندی نگاه بران برز و بالا و آن خوب چهر تو گفتی خرد پروریدش به مهر چون مادرش بر تخت زرین نشاند سکندر بر او بر همی جان فشاند نشستند یک هفته با او به هم همی رای زد شاه بر بیش و کم نبود جز بزرگی و آهستگی خردمندی و شرم و شایستگی ببردند زیران فراوان نسار زدینار و از گوهر شاهوار همه شهر ایران و توران و چین به شاهی برو خاندن دافرین همه روی گیتی پر از داد شد به هر جای ویرانی آباد شد چنین گفت گوینده پهلوی شگفت آیدت که این سخن بشنوی یکی شاه بود هند را نام کید نکردی جز از دانش و رای سید دل بخردان داشت و مغز ردان نشست کیا نفسر موبدان دمادم به ده شب پس یکدیگر همی خواب دید این شگفتی نگر به هندوستان هر که دانا بودند به گفتار و دانش توانا بودند فرمود تا ساختند انجمن هر آن کس که دانا بود و رایزن همه خوابها پیش ایشان بگفت نهفته پدید آورید از نهفت کسان را گزارش ندانست کرد پرندیشه شد شاندل و روی زرد یکی گفت با کید کی شهریار خردمند و از مهتران یادگار یکی نامدار است مهران به نام زگیتی به دانش رسیده به کام به شهرندرش خواب و آرام نیست نشستش بجز با دد و دام نیست ز تخم گیاهای کوهی خورد چو ما را به مردم همین نش مرد. نشستنش با غرم و آهو بود ز آزار مردم به یک سو بود ز چیزی به گیتی نیابد گزند پرستند مردی و بختی بلند مرین این خوابها را بجز پیش اوی مگو و ز نادان گزارش مجوی چنین گفت با دانشی کیت شاه که از این پرهنر بگذری نیست راه همانگه به اسب اندر آورد پای به آواز مهران بیامد ز جای حکیمان برفتند با او به هم بدان تا سپهبد نباشد دوشم جهاندار چون نزد مهران رسید بپرسید دانند را چون سزید به دو گفت که ای مرد یزدان پرست که در کوه با غرم داری نشست به جرفی بدین خواب من گوش دار گزارش کن و یک به یک هوش دار چنان دان که یک شب خردمند و پاک بخفتم به آرام بی ترس و باک یکی خانه دیدم چو کاخی بزرگ بدو اندرون جند پیلی سترگ در خانه پیداتر از کاخ بود به پیش اندرون تنگ سوراخ بود گذشتی ز سوراخ پیل جیان تنش راز تنگی نکردی زیان ز روزن گذشتی تن و بوم اوی بماندی بدان خانه خرتوم اوی دگر شب بدان گونه دیدم که تخت توهی ماندی از من نیک بخت کی برنشستی بر آن تخت آج به سر برنهادی درفروز تاج سه دیگر شب از خوابم آمد شتاب یکی نقص کرپاس دیدم به خواب به دو اندر چهار چار مرد رخان از کشیدن شده لاش برد. نه کرپاس جایی در ایدان گروه نه مردم شدی از کشیدن ستو چهارم چنان دیدم این نام دار که مردی شدی تشنه بر جوی بار. همی آب ماهی برو ریختی. سر تشنه از آب بگریختی جهان مرد و آب از پس او دبان چه گوید بدین خواب نیکی گمان به پنجم چنان دید جانم به خواب که شهری بودی هم به نزدیک آب همه مردمش کور بودی به چشم یکی راز کوری ندیدم به خشم داد و دهش و از خرید و فروخت تو گفتی همین شارستان برفروخت ششم دیدم ای مهتر ارجمند که شهری بودندی همه دردمند شدندی به پرسیدن تندرست همی دردمند آب ایشان بجوست همی گفت چونی به دردندرون تنی دردمند و دلی پرز خون رسیده به لب جان درست همی چاری تندرستان به چون نیمیزه هفتم در گذشت جهنده یکی باره دیدم به دشت دو پا و دو دست و دو سر داشتی به دندان گیا تیز بگذاشتی چران داشتی از دروگه دهن نبود بر تنش جای بیرون شدن به هشتم سه خم دیدم ای پاک دین برابر نهاده به روی زمین دو پر آب و خمی خم توهی در میان گذشته به خشکی او سالیان ز دو خم پر آب دو نیک مرد همین ریختندند در او آب سرد نه از ریختن زین کران کم شدی نه آن خشک را دل پر از نم شدی نهم شب یکی گاو دیدم به خواب براب و گیا خفته بر آفتاب یکی خوب گوساله در پیش اوی تنش لاغر و خشک و بی آب روی همی شیر خوردی از او ماد گاو کلان گاو گوساله بی زور و تاو اگر گوش داری به خواب دهم نرنجی همی تا بدین سردهم یکی چشمه دیدم به دشتی فراخ و زو بر زبر برده ایوان و کاخ همه دشت یک سر پر از آب و نم ز خشکی لب چشمه گشته دوشم سزد گر و پاسخ بگویی نهان که از این پس چه خواهد بودن در جهان چو بشنید مهران ز کیدین این سخن بدو گفت از این خواب دل بد مکن نه کمتر شود بر تو نام بلند نه آید بدین پادشاهی گزند سکندر بیارد سپاهی گران ز روم و ز ایران گزیده سران چو خواهی که باشد تو را آبروی خرد یار کن رزم او را مجوی تو را چار چیز است کندر جهان کسی آن ندید از که ها نمهان. یکی چون بهشت بر این دخترت از تا بدن در زمین افسرت دگر فیل صوفی که داری نهان بگوید همه با تو راز جهان سه دیگر پزشکی که هست در به دانندگی نام کرده بلند چهارم قده کندر و ریزیاب نزاتش شود کم نه از آفتاب ز خوردن نگیرد کمی آب اوی بدین چیزها راست کن آبروی، روی چو آید به دین باش و مسکال جنگ چو خواهی که ایدر نسازد درنگ بسنده نباشی تو با لشکرش نبا چاره و گنج و با افسرش چو بر تو رای فرخ کنیم همان خواب را نیز پاسخ کنیم یکی خانه دیدی و سوراخ تنگ که از او پیل بیرون شدی بیدرنگ تو آن خانه را همچو گیتی شناس همان پیل شاهی بود ناسپاس که بیدادگر باشد و کجگوی جز از نام شاهی نباشد بدوی از این پس بیاید یکی پادشاه چنان سست و بی سود و ناپارسا به دل سفله باشد به تن ناتوان به آزندرون نیز تیر روان کجا زیر دستانش باشند شاد پر از غم دل شاه و لب پرز باد. دگر آن که دیدی ز کرپاس نغز گرفته و را چار پاکیز مغز نه کرپاس نغز از کشیدن درید نه آمد ستوهان که او را کشید از این پس بیاید یکی نامدار ز دشت سواران نیزه گذار یکی مرد پاکیزه و نیک خوی به دو دین یزدان شود چار سوی یکی پیر دهقان آتش پرست که برواش بر برسم بگیرد به دست دگر دین موسا که خانی جهود که گوید جزان را نشاید ستود دگر دین یونانیان پارسا که داد دا آورد در دل پادشا چهارم بیاید همین پاک رای سر هوشمندان برارد زجای چنان چارسو سو از پی پاس را کشیدند گونه کرپاس را تو کرپاس را دین یزدان شناس کشنده چهار آمد از بهر پاس همی در کشد این از آن آن از این شوندان زمان دشمن از بحر دین دگر تشنه ای کو شد از آب خش گریزان و, و ماهی ورا آب کش زمانی بیاید که پاکیز مرد شود خار چون آب دانش بخرد به کردار ماهی به دریا شود گر از بد کنش بر سریا شود همی تشنگان را بخاند بر آب را راز دانش نسازد جواب گریزند زان مرد دانش پژوه گشایند لبها به بد هم گروه. به پنجم که دیدی یکی شارستان بدو اندرون ساخت کارستان پر از خرد و داد و خرید و فروخت تو گفتی زمان چشم ایشان بدوخت زکوری یکی دیگری را ندید همی این بدانان بدین ننگرید زمانی بیاید کزانسان شود که دانا پرستار نادان شود. بدیشان دیشان بود دانش خار درخت خرد شان نیاید به بار. ستاینده مرد نادان شوند نیایش کنان پیش یزدان شوند. همی داندان کس که گوید دروغ همیزان پرستش نگیرد وروغ ششم آن که دیدی بر اسپی دو سر خورش را نبودی برو بر او برگذر زمانی بیاید که مردم به چیز شود شاد و سیری نیابند نیز نه درویش یابد از او بهره ای نه دانش پژوهی و نه شهره ای جز از خیشتن را نخواهند بس کسی را نباشند فریاد رس به هفتم که پر آب دیدی سخم یکی زوتوهی مانده بود تا به دم دو از آب دایم سراسر بودی میانه یکی خشک و بیبر بودی از این پس بیاید یکی روزگار که درویش گردد چنان سست و خار که گر ابر گردد بهاران آب ز درویش پنهان کند آفتاب نبارد بدونیز باران خیش دل مرد درویش زو گشت ریش توانگر ببخشد همی این بران یکی بادگر چرب و شیرین زبان شود مرد درویش را خشک لب همی روز را بگذراند به شب دگر آنکه گاوی چنان تندرست ز گوساله لاغر و شیر جوست چو کیوان به برج ترازو شود جهان زیر نیروی بازو شود شود کار بیمار و درویش سست و زو چیز خواهد همی تندرست نه هرگز گشاید سر گنج خیش نه زو باز دارد به تن رنج خیش دگر چشمه ای دیدی از آب خشک به گردندرش آبهای چو مشک نه زو بردمیدی یکی روشن آب نه آن آبها را گرفتی شتاب از این پس یکی روزگاری بود که اندر جهان شهریاری بود که دانش نباشد به نزدیک اوی پر از غم بود جان تاریک اوی همی هر زمان نو کند لشکری که سازند زو نامدار افسری سرانجام لشکر نماند نشاه بیاید نواین یکی پیشگاه کنون این زمان روز اسکندر است که بر تارک مهتران افسر است چو آید به دوده تو این چهار چیز برانم که چیزی نخواهد بنیز چو خوشنود داری را بگذرد که دانش پژو هست و دارد خرد ز مهران چو بشنید کیدین سخن بر او تازه شد روزگار کهن بیامد سر و چشم او بوستاد داد دلارام و پیروز برگشت شاد ز نزدیک دانا چو برگشت شاه حکیمان برفتند با او به راه سکندر چو کردند در ایران نگاه بدانست کورا شدن و گاه همین راه و بی راه لشکر کشید سوی کید هندی سپه برکشید به جایی که آمد سکندر فراز در شارستان ها گشادند باز از آن مرز کس را به مردم نداشت زناهید مغفر همی برگذاشت چو آمد بر آن شارستان بزرگ که میلاد خاندیش کید سطرگ بر آن مرز لشکر فرود آورید همه بوم ایشان سپه گسترید نویسنده ی نامه را خواندند به پیش سکندرش بنشاندند یکی نامه بنوشت نزدیک کید چشیری شیری گردد به سید ز اسکندر راد پیروزگر خداوند شمشیر و تاج و کمر سر نامه بود آفرین از نخست بدان کس که دل را به دانش بشوست زکاران گزیند که بی رنج تر چو خواهد که بردارد از گنج بر گراینده باشد به یزدان پاک به دو دارد و مید و زو ترس بداند که ما تخت را ماییم جهاندار پیروز را ساییم نوشتم یکی نام نزدیک تو که روشن کند جان تاریک تو همانگه که بر تو بخواند دبیر من پیش و این را سگالش مگیر اگر شب رسد روشنی را مپای همان در زمان سوی فرمان گرای و گر بگذری این سخن نگذرم سر و تاج و تختت به پی بسپرم چون نامه بر کید هندی رسید، فرستاده پادشاه را بدید، فراوانش بستود و بنباختش به نیکی بر خیش بنشاختش. بدو گفت شادم ز فرمان اوی، زمانی نگردم ز پیمان اوی، ولیکن بر این گونه ناساخته بیایم دمان گردن افراخته، نباشد پسند جهان آفرین نه نزدیک آن پادشاه زمین همان گه بفرمود تا شد دبیر قلم خواست هندی و چینی حریر مران نامه را زود پاسخ نوشت بیا راست بر سان بهشت نخست آفرین کرد بر کردگار خداوند پیروز و بهروزگار خداوند بخشنده و دادگر خداوند مردی و هوش و هنر دگر گفت که از نام ور پادشا نپیچد سر مردم پارسا نشاید که داریم چیزی دریغ زدارنده لشکر و تاج و تیغ مرا چار چیز است که در جهان کسی را نبود آشکار و نهان نباشد کسی را پس از من به نیز بدین گونه اندر جهان چار چیز فرستم چو فرمان دهد پیش اوی از آن تازه گردد دل و کیش اوی از آن پس چو فرمایدم شهریار بیایم پرستش کنم بنده بار فرستاده آمد به کردار باد بگفتان چه بشنید و نامه بداد سکندر فرستاده را گفت رو به نزدیک آن نام بر باز شو بگویش که آن چیست که در جهان کسی را نبود آشکار و نهان بدیدند خود بودنی هرچه بود سپه را فرینش نخواهد پزود. بیامد فرستاده از نزد شاه به کردار آتش به پیمود راه. چنین گفت با کید که این چهار چیز که کس را بگیتی نبوده است نیز همین شاه خواهد که داند که چیست که نادیدنی پاک نابودنی است. چو بشنید کیدان ز بیگانه جای بپردخت و بنشست با رهنمای فرستاده را پیش بنشاختند زهر در فراوانش بنباختند از آن پس فرستاده را شاه گفت که من دختری دارم در نهفت که گر بیندش آفتاب بلند شود تیره از روی آن ارجمند کمند است گیسوش هم رنگ غیر همی آید از لبش بوی شیر خمارد زبالای او سر بن گلفشان شود چون سرایت سخن ز دیدار و چهرش سخن بگذرد همی داستان را خرد پرورد چو خاموش بود جان شرم است و بس چون او در زمانه ندیده است کس سپه بد نجاد است و یزدان پرست دل شرم و پرهیز دارد به دست دگر جام دارم که پرمی کنی و گر آب سردن در او افگنی به ده سال اگر با ندیمان به هم نشیند نگردد می از جام کم همت می دهد جام هم آب سرد شگفتان که کمی نگیرد ز خرد سوم آن که دارم یکی نوپزشک که علت بگوید چو بیند سرشک اگر باشد و سالیان پیشگاه ز دردی نپیچد جهاندار شاه چهارم نهان دارم از انجمن یکی فیلسوف است نزدیک من همه بودنی ها بگوید به شاه ز گردند خورشید و رخشند ماه فرستاده نامور بازگشت پی باره باباد انباز گشت بیامد چو پیش سکندر بگفت دل شاه گیتی چو گل برش گفت بدو گفت اگر باشد این گفت راست بدین چهار چیز او جهان را بهاست چو این ها فرستد به نزدیک من درخشان شود جان تاریک من بر و بوم او را نکوبم به پای بر این نیکوی باز گردم به جای گزین کرد زان رومیان مرد چند خردمند و با دانش و بیگزند یکی نامه بنوشت پس شهریار پر از پوزش و رنگ و بوی و نگار که نه نام ورز استواران خیش از این پر هنرنامداران نامداران خیش خردمند و با دانش و شرم و رای جهانجوی و پردانش و رهنمای فرستادم اینک به نزدیک تو نپیچند با رای باریک تو تو این چیزها را به دیشان نمای همانا بباشد همان جا به جای چون من نامه یابم ز پیران خیش جهان دیده و رازداران خیش که بگذشت بر چشم ما چهار چیز که کس را به نبوده است نیز نویسم یکی نامه دلپسند که کید است تا باشد او شاه هند خردمند نه مرد رومی برفت ز پیش سکندر سوی کید تفت چو سالار هندان سران را بدید فراوان بپرسید و پاسخ شنید چنان چون ببایست بنواختشان یکی جای شایسته بنشاختشان دگر روز چون آسمان گشت زرد براهیخت خورشید تیغ نبرد بیاراستان دختر شاه را نباید خدا راستن ماه را به خانه درون تخت زرین نهاد به گردندر آرایش چین نهاد نشست از بر تخت خورشید چهر ز ناهید تا تر بر سپهر برفتند بیدار نه مرد پیر زبان چرب و گوینده و یادگیر فرستادشان شاه سوی عروس بر آواز اسکندر فیلقوس بدیدند پیران رخ دخت شاه درفشان از او یاره و تخت و گاه فرو ماندندن در او خیر خیر زدیدار او سست شد پای پیر خردمند نه پیر مانده به جای زبانها پر از آفرین خدای نجای گذر دید از ایشان یکی نزو چشم برداشتن دندکی چو فرزانگان دیر تر ماندند کس آمد بر شاهشان خواندند چنین گفت با رومیان شهریار که چندین چرا بودتان روزگار همو آدمی بود کان چهره داشت به خوبی زهر اختری بهره داشت بدو گفت رومی که ای شهریار در ایوان چونو کس نبیند نگار کنون هر یکی از یک اندام ماه فرستیم یک نام نزدیک شاه نشستند پس پیل سوفان به هم گرفتند قرتاس و قیر و قلم نوشتند هر موبدی زان که دید که قرتاس زنقاس شد ناپدید ز نزدیک ایشان سواری برفت به نزد سکندر به میلاد تفت چو شاه جهان نامه هاشان بخاند ز گفتارشان در شگفتی بماند به نامه هر اندام را زو یکی صفت کرده بودند لیکندکی به دیشان جهاندار پاسخ نوشت که بخ بخ که دیدیم خرم بهشت کنون باز گردید با چار چیز بر این بر فزونی مجویید نیز چون من چور و عهد منو دهید شما با فغستان بنه برنهید نیا زار دورا کسی زین سپس از او در جهان یافتم داد و بس فرستاده برگشت زن مرزوبوم بوم بیامد به نزدیک پیران روم چو آن موبدان پاسخ شهریار بدیدند با رنج دید سوار از ایوان به نزدیک شاه آمدند بر آن نام بر بارگاه آمدند سپهدار هندوستان شاد شد که از رنج اسکندر آزاد شد بر او بر بخواندند پس نامه را چو پیغام آن شاه خود را گزین کرد پیران صد از هندوان خردمند و گویا و روشن روان در گنج بیرنج رنج بکشاد شاه گزین کرد از آن یاره و تاج و گاه همان گوهر و جامه نابرید ز چیزی که شایسته تر برگزید ببردند سیصد شتروار بار همان جامه و گوهر شاهوار صد همه بار دینار بود صد ز گنج درم بار بود یکی مهد پرمایه از عود تر بر او بافته زر و چندی گهر به ده پیل بر تخت زرین نهاد به پیلی گران تر زین نهاد فقستان ببارید خونین سرشک همی رفت با فیل سوف و پزشک قده همچنان نامداری به دست همه سرکشان از می جام مست فقستان چو آمد به مشکوی شاه یکی تاج بر سرز مشک سیاه به سان گل زرد بر ارغوان ز دیدار او شاد شد ناتوان چو سر به سهی بر سرش گرد ماه نشایست کردن به مه بر نگاه دو ابرو کمان و دو نرگس دو جم سر زول را تاب داده به خم دو چشمش چو دون نرگس اندر بهشت تو گفتی که از ناز دارد سرشت سکندر نگه کرد بالای اوی همان موی و روی و سر و پای اوی همی گفت کی چراغ جهان همی آفرین خاندن در نهان بدان دادگر کو سپه را فرید بران گونه بالا و چه فرید بفرمود تا هر که بخرد بودند آن لشکر روم موبت بودند نشستند و او را به آو این بخواست به رسم مسیحا و پیوند راست بر او ریخت دینار چندان ز گنج که شد ماه را راه رفتن به رنج چو شد کار آن سر ساخته به آیین او جای پرداخته به پردخت از آن پس به دانند مرد که چون خیزد از دانشان در نبرد پر از روغن گاو جامی بزرگ فرستاد زیفیل سوف سترگ که این را به اندام ها در بمال سرون و میان و بر و پشت و یال بیاسای تا ماندگی بفکنی به دانش مرا جان و مغز یعنی چو دانا به روغن نگه کرد گفت که این بند بر من نشاید نهفت به جا من درف گند سوزن هزار فرستاد بازش سوی شهریار به سوزن نگه کرد شاه جهان بیاورد آهنگران را نهان بفرمود فرمود تا گرد بگداختند ز آهن یکی مهره ای ساختند سوی مرد دانا فرستاد زود چو دانا نگه کرد و آهن بسود به ساعت از آن آهن تیر رنگ یکی آینه ساخت روشن چو زنگ ببردند نزد سکندر به شب و از آن راز نکشاد بر باد لب سکندر نها داینه زیر نم همی داشت تا شد سیاه و دجم بر فیلسوفش فرستاد باز بر آن کار شد رمز آهن دراز خردمند بزدود آهن چو آب فرستاد بازش همان در شتاب زدودش ز کزان که آن پس زنم نگردد به زودی سیاه و دوژم سکندر نگه کرد و او را بخاند بپرسید و بر زیر گاهش نشاند سخن گفتش از جام روغن نخست همی دانش نامور باز جوست چنین گفت با شاه مرد خرد که روغن بر اندام ها بگذرد تو گفتی که از فیل شهر ز دانش مرا خود فزون است بهر به پاسخ چنین گفتم ای پادشاه که دانا دل مردم پارسا چو سوزن پی و استخان بشمرد اگر سنگ پیش بش بشکرد به پاسخ به دانا چنین گفت شاه که هر دل که آن گشته باشد سیاه به بزم و به رزم و به خون ریختن به هر جای با دشمن آویختن سخنهای باری که مرد خرد چو دل تیره باشد کجا بگذرد تو را گفتم این خوب گفتار خیش روان و دل و رای هوشیار خیش سخن داند از موی باریکتر تو را دل ز آهن نتاریکتر تو گفتی بر این سالیان برگذشت ز خونها دلم پرز زنگار گشت چگونه به راه آید این تیرگی چه پیچم سخن را بدین خیرگی تو را گفتم از دانش آسمان زدایم دلت تا شبی بیگمان از آن پس که چون آب گردد به رنگ کجا کرد باید به دوکار تنگ پسند آمدش تازه گفتار اوی دلش تیست هر گشت بر کار اوی بفرمود تا جامه و سیم و زر بیاورد گنجور جامی گوهر به دانا سپردند و داننده گفت که من گوهری دارم اندر نهفت که یاوم به دو چیز و بی دشمن است نه چون خاست جفت آهر من است به شب پاسبانان نخواهند مزد به راهی که باشم نترسم ز دزد خرد باید و دانش و راستی که کجی بکوبد در کاستی مرا خرد و پوشیدنی زین جهان بس از شهریار آشکار و نهان که دانش به شب پاسبان من است خرد تاج بیدار جان من است بیا تا همه دست به نیکی بریم جهان جهان را به بد نسپریم همه روی یکسر به جنگ آوریم جهان بر بدندیش به تنگ آوریم اگر کشت خواهد تو را روزگار چه کوتر از مرگ در کازا نمانیم که این بوم ویران کنند همه قارت از شهر ایران کنند دریق است که ایران ویران شود که نام پلنگان و شیران شود چو ایران نباشد تن من مباد بدین بوم و بر زنگ یک تن مباد